سال 2025 یه سال پر از فرصت‌ها و چالش‌ها هستش، مخصوصاً وقتی صحبت از ثروت و ملک به میون میادش. هر کدوم از ما بر اساس برج تولدمون یه سری انرژی‌های خاصی از سیاره‌ها دریافت می‌کنیم که میتونه رو تصمیمامون تأثیر بذاره. پس بیا ببینیم سیاره‌ها برات چه خبرایی دارن. درود به دوستان عزیزم، بیاین امروز با هم یه سفر هیجان انگیز داشته باشیم به دنیای آسترولوژی و ببینیم سال 2025 برای کسایی که تو برج قوچ یا همون فروردین ماه به دنیا اومدن چه سورپرایزایی تو زمینه پول املاک داره. اگه تو هم مثل من کنجکاوی که بدونی کی قرار جیبات پر بشه یا خونه رویاهاتو بخری، تا آخر این متن با هم بمون، چون قراره نکات مهمی رو بگم که شاید زندگیتو زیر و رو کنه. خب با بهار یعنی از فروردین تا خرداد شروع کنیم. اینجا عطارد میاد وسط و میگه که قوش عزیز وقتشه که نقشه‌هاتو عملی کنی. اگه قصد خرید خونه، ماشین یا هر چیزی که به دارایی ربط داری، فروردین ماه میتونه برات یه فرصت طلایی باشه. حتی ممکنه یهو ببینی از یه فامیل یا بزرگترای خانواده یه تیکه زمین یا خونه بهت ارث برسه. یه جورایی انگار کیهان داره بهت چشمک میزنه و میگه اینم از ما به تو. ولی خب حواست باشه تو اردیبهشت گره جنوبی که یه جورایی مثل پیچ تند جاده تو آسترولوژی میمونه، ممکنه یکم کاراتو قاطی پاتی کنه. کاغذبازی‌ها و مدارک رو دوباره حتما چک کن، چون اگه به یکی کورکورانه اعتماد کنی ممکنه پات گیر کنه. تا خردادم که برسه باید حسابی با برنامه پیش بری، وگرنه ممکنه یه تصمیم اشتباه بگیری و بعد بگی ای کاش به حرف امیر گوش کرده بودم. از تیر تا آخر مرداد یکم داستان پیچیده میشه. عطارد انگار تصمیم میگیره با ذهنت بازی کنه و تو رو توی دو تا چارتای عجیبی بندازه. مثلا یه روز فکر میکنی الان بهترین وقت خرید خونه است، روز بعد میگی نه بابا شاید اشتباه باشه. اینجا باید آروم باشی و با حوصله تصمیم بگیری، اینو دقت کن بهش. اما نگران نباش، چون از شهریور که زهره میاد وسط همه چیز رنگ و بوی دیگه ای میگیره. این ماه میتونه برات مثل یه جادو باشه. سرمایه گذاری تو زمین یا املاک به احتمال زیاد برات سود خوب میاره و مشکلاتت هم یکی یکی حل میشن. میرسیم به پاییز، جایی که مریخ، این سیاره پرقدرت و انرژیزا، میاد و بهت میگه قوچ جان آماده باش که دارایی‌هاتو چند برابر کنی. تو آبان منابع مالیت انگار یهو زیاد میشن و دستت بازتر میشه برای خرید املاک یا سرمایه گذاری. و در ادامه واسه آخر سال زهره دوباره میاد وسط و برات یه ایده حسابی میاره. معامله ها روونتر پیش میرن و ممکنه یهو ببینی از یه زمین یا خونه یه سود درست حسابی به جیب زدی که خودت هم باورت نمیشه. یه نکته مهم براتو، حالا که این انرژی‌های مثبت تو راهته، یادت باشه که نباید بی برنامه پیش بری. هر قدم تو با فکر بردار و اگه شک داری از یه مشاور یا حتی پیشبینی‌های دقیق‌تر ستاره شناسی حتما کمک بگیر. سال 2025 میتونه برات سال رویاهات باشه. فقط کافیه با چشم باز، دل پر امید و ایمان قوی پیش بری. بنابراین برای شما قوچای عزیزم، این سال یه جاده پر از فرصت‌های طلایی جلو پاتون گذاشته. از خرید خونه و ماشین گرفته تا سودای کلان از معامله‌ها، همه چیز تو مشت شما هستش. فقط کافیه با یه برنامه درست و یکم صبر، نهایت استفاده رو از انرژی سیارات ببرید. حالا بهم بگو تو برای 2025 چه نقشه‌ای تو سرت داری؟ اگه چیزی تو ذهنته برام بگو، شاید بتونم بیشتر راهنماییت کنم. تا اون موقع مواظب خودت باش و نهایت استفاده رو از امسال ببر. بریم برج تارس و متولدین اردیبهشت ماه رو تو زمینه پول و املاک بررسی کنیم. حالا که رسیدیم به ماه اسفند، مارس و بعدش هم بهار زیبا، تو این موقع انگار دلت میخواد تو چند تا کار مختلف سرک بکشی، ولی بهتره بچسبی به همون چیزایی که خوب بلدی. توی می اردیبهشت ماه عطارد بهت میگه که رفیق یواشتر برو و قبل از هر تصمیم مهم حسابی فکراتو بکن. و آخرای ژوئن توی خرداد ماه دیگه ماجرا جدی میشه. اگه یه بحث املاک یا دارایی داری که گیر کرده، این موقع بهترین زمانه که حلش کنی.
ولی انتظار معجزه نداشته باش، چون گره شمالی خیلی هوا تو نداره. صبرت اینجا به کارت میاد، پس سعی کن آروم باشی و آرامشتو حفظ کنی. تابستون که میرسه انگار یه انرژی تازه میاد سراغت. تیر ماه که میاد عطارد پشتت و بهت جرأت میده با چالش‌ها روبرو بشی. آخرای تیر یه خبر خوب در مورد یه خونه، ماشین یا یه دارایی دیگه میشنوی که دلتو شاد میکنه. اینجا وقتشه که با اعتماد به نفس بری جلو و از موقعیت‌ها بهترین استفاده رو ببری. فکر کن انگار داری توی بازی لول آپ میکنی. هر قدمت یه امتیاز بیشتر میاره. حالا یواش یواش نوبت پاییزه، فصل ونوس و نعمتاش. زهره یا همون ونوس انگار داره برات فرش قرمز پهن میکنه و فرصتهای قشنگی رو میاره. ولی تو آگوست، همون مرداد، یکم دست نگه دار. سرمایه گذاری جدید نکن و یه نگاه به تصمیم‌های قبلیت بنداز. اگه لازم بود یه سری تغییرات توشون ایجاد کن. سپتامبر یا همون شهریور هم که میاد بهتره شانستو امتحان نکنی یا ریسکای عجیبی انجام ندی. ولی وقتی اکتبر یا همون مهر میرسه، زهره و عطارد دست به دست هم میدن و اوضاعتو بهتر میکنن. فقط باید با برنامه باشی و عجله نکنی، چون یه تصمیم شتاب زده ممکنه حسابی پشیمونت کنه. بهترین بخش داستان برات آخرای 2025 هستش، تو حدودای دسامبر، همون آذر ماه. اینجا انرژی سیارات به شکلیه که انگار برات جشن گرفتن. ترکیب زهره و عطارد یه فرصت عالی برات میاره که یه دارایی جدید بخری، شاید یه خونه، زمین یا هر چیزی که همیشه تو رویاهات بودش. درسته که اینجا وقتشه با خیال راحت لبخند بزنی و بگی بالاخره صاحبش شدم، ولی همچنان حواست به مدیریت پولات باشه، چون یه اشتباه کوچیک ممکنه این شیرینی رو کمرنگ کنه. و در نهایت یه نکته مهم، تو کل این سال انگار که سیاره ها دارن بهت میگن آروم باش، فکراتو بکن اول، ولی بعدش با جرأت برو جلو. اگه یه جای کار گیر کردی نگران نباش. میتونی با یه مشاور یا یه کسی که بهش اعتماد داری حرف بزنی و راه حل رو پیدا کنی. یادت باشه که زندگیت مثل یه جاده پرپیچ و خمه. اگه با دقت برونی آخرش به یه جای قشنگ میرسی قطعا. رسیدیم به برج جمینای، خردادماهی‌های عزیز. اسفند که برای شما میرسه یه سری خرج غیر منتظره ممکنه سر کله‌شون پیدا بشه و یکم برنامه ریزیتو به هم بریزه. ولی نباید نگران باشی. ونوس و مشتری، همون جوپیتر، دست به یکی میکنن و وسطای اسفند یه فرصت سرمایه‌گذاری خفن میذارن جلوت. شاید دلت بخواد یه ماشین جدید بگیری یا یکم لاکچری تر باشی. پول هم که داری، اما مرکوری گوشزد اینجا بهت میکنه. تو فروردین، آوریل اگه قرار سرمایه گذاری کنی حسابی باید سبک سنگین کنی که ضرر نکنی. توی اردیبهشت ماه به یکباره گره جنوبی میاد وسط و هزینه‌های ناگهانی رو برات به وجود میاره. اینجا باید یکم برنامه‌تو چکشکاری کنی تا به هدفات برسی. ساترن هم تو خرداد بهت میگه که یه بودجه اضطراری کنار بذار که غافلگیر نشی. ولی خبر خوب اینه که تو تیر یا همون جولای اون سرمایه‌گذاری‌های قدیمیت مثل یه خونه یا زمین حسابی بهت سود میدن و لبخند رو لبات میشینه. مرداد یا همون آگوست که میرسه ونوس دوباره میاد وسط و میگه که حالا وقتشه یه چیز جدید بخری. یادت باشه که دنبال یه چیزی باشی که توی بلند مدت به دردت بخوره. زحل هم بهت میگه که هر سرمایه گذاری که میکنی حتما پله پله باشه و با برنامه پیش برو. مهر یا همون اکتبر کم که بشه مشتری موقعیت مهم واسط جور میکنه، مثل یه قرارداد مهم. فقط یکم حواست به گره شمالی باشه، چون ممکنه یکم گول زننده باشه، پس با مشورت و حساب کتاب پیش برو. توی آبان، نوامبر زحل یکم اوضاع مبهم میکنه و ممکنه روی سری مسائل مهم شک کنی، ولی اگه تا آخر ماه صبر کنی معاملات حسابی به نفع تموم میشن. وقتی که دی برسه گره شمالی ممکنه بخواد اذیتت کنه، پس بهتره دست به سرمایه گذاری جدیدی نزنی، اما بهترین بخشش اینجا هستش.
آخر سال اون سرمایه‌گذاری‌های قدیمیت که یادت رفته بود یهو مثل یک گنج باز میشن و جیبتو پر میکنن. انگار که اون انرژی سیارات آخر خط میخوام بهت بگن که دمت گرم. تو سال 1404 متولدین جمینای باید حواسشون به انعطاف پذیری و تصمیم گیری عاقلانه باشه حتما. انرژی سیارات باهاتن، فقط کافیه با برنامه پیش بری. یه سری رویداد کیهانی مثل گذر مشتری و زحل تو پایسیس هم قراره حسابی سرنوشتتو تکون بده. خب این هم پیشبینی مالی و ملکی متولدین جمینای برای سال 1404 بودش. از اول سال که ونوس باهات یاره تا آخرش که سرمایه‌های قدیمیت به دادت میرسن. انگار قراره یه سال پر از بالا و پایین ولی پرسود داشته باشی. اگه چیزی تو ذهنته بهم حتما بگوش. برج بعدی برج خرچنگ هستش، تیرماهی‌های عزیز. سال 2025 کلا برای شما سالیه که از استرس تا سود کلان خیلی براتون متغیره. مارس یا همون بهار 2025 با چشم باز حتما یادت باشه که جلو بری. مارس که بیاد مشتری بهت میگه که بیا یه معامله رو جوش بده، ولی مریخ از طرف دیگه یکم استرس میریزه تو دلت. اینجا باید 2 بار فکر کنی قبل از اینکه بخوای یه معامله مهمی یا یه تعهد بزرگی رو انجام بدی. تو آوریل هم گره جنوبی دوباره میخواد برنامه‌تو به هم بزنه، پس اگه قرارداد ببندی حسابی حواستو جمع کن. اما می که برسه عطارد میاد و مدیریت مالیتو حرفه‌ای میکنه، بهت کمک میکنه. اینجا حتی ممکنه یه پولی دستت بیاد که بتونی یه چیزی در حد مثل ماشین باهاش بخری. ژوئن که بشه گره شمالی یکم قاطی میکنه و اوضاع رو پیچیده میکنه. پس تو این ماه خیلی بلند پروازی نکن و موقع امضای کاغذا چشماتو 4 تا کن. ولی ژوئیه که بیاد همه چیز رو به راه میشه و پول بیشتری میاد تو حسابت. و آخرای اوت هم آگوست زهره و عطارد هم دست به دست هم میدن و کلی گزینه جلوت میذارن. میتونه زمین، خونه یا ماشین جدید باشه. اما تو پاییز یادت باشه که باید صبرتو بیشتر کنی. سپتامبر که بیادش ساترن یکم سخیری میکنه و برنامه مالیتو به هم میریزه. پس تو این ماه بهتره قول چیزی رو ندی و دست نگه داری. اما اکتبر که از راه برسه یه سود مالی خوبی میاد سراغت که میتونی باهاش یه چیز با ارزش بخری. فقط حواست باشه زهره ممکنه وسوسه‌ت کنه که پوز بدی و بیشتر از حد خرج کنی. خودتو نگه دار که بعداً پشیمون نشی. نوامبر که شروع بشه گره جنوبی دوباره استرس مالی میاره، ولی تا آخر ماه مشتری اوضاع و آروم میکنه. برای دسامبر هم زهره حسابی پشتته و میگه برو چیزایی که دلت میخواد بخرشون. زمین، خونه یا یه چیز خوب برای خودت و خانوادت. حالا میتونی چیکار کنی که جاپاتو محکم‌تر کنی؟ شما خرچنگا که ذاتاً محتاط و زرنگ هستین، فقط کافیه تو موقعیت‌های حساس یکم بیشتر فکر کنین و اگه شک داشتین با یه آدم کاربلد مشورت کنین. سال 2025 براتون مثل یه دریا میمونه. یه جاهای موج داره، یه جاهایی هم آروم هستش، ولی آخرش با یه گنج بزرگ تموم میشه. اگه با دقت و دل و جرأت بری جلو، وقتی آخر سال برسه برمیگردی و به اون مسیری که داشتی نگاه میکنی و به خودت افتخار میکنی. خب رسیدیم به برج لئو، مرداد ماهی‌های عزیز. مارس که میرسه عطارد بهت میگه که لئو زرنگی داره جواب میده. اونجا مدیریت مالیت حسابی گل میکنه و نتیجهشو میبینی. ولی تو آوریل خرجا یکم زیاد میشه و ممکنه برنامه‌تو به هم بزنه. آخرای این ماه ساترن چند تا سنگ جلو پات میندازه و نمیذاره اونجور که دلت میخواد پیش بری. اما وقتی که ماه می بیاد زهره دوباره میاد وسط و جیبتو پر میکنه. موقع خوبیه که زمین بخری، خونه بگیری یا حتی یه دارایی قدیمی رو بفروشی و سود کنی. ژوئن که برسه پسندازت حسابی میره بالا. ذهنت جمع میشه و میتونی برای سرمایه گذاری بلند مدت مثلا خرید زمین یا خونه برنامه ریزی کنی تو این موقع. ژوئیه هم که زهره میاد و میگه
استفاده ببر از چیزی که داری. هر چی دلت میخواد میتونی بخری و زندگیتو بهتر کنی. ولی آگوست که برسه گره شمالی یکم فشار میاره. اگه عجله کنی و یه چیزی بخری ممکنه پشیمون بشی. پس باید تو این زمان دقت کنی و با طمأنینه جلو بری. برای پاییز و آخر سال 2025 هم سپتامبر و اکتبر که بیاد گره شمالی یکم گول زننده میشه. پس تو این ماها خیلی بلند پروازی نکن و دست نگه دار. نوامبر هم زحل میاد و اگه بخوای یه دارایی جدید بخری ممکنه یکم به تأخیر بیفته یا به مشکل بخوری. ولی نگران نباش. آخرای سال که برسه زمانیه که عطارد میاد و برنامه‌هاتو رو به راه میکنه. توی دسامبر یه شانس دوباره بهت میده که رشد کنی و جیبتو پر کنی. حتی ممکنه یه معامله مهم برات جوش بخوره که حسابی ازش استفاده ببری. حالا میتونی چیکار کنی که این نکات مثبتی که گفتم برات به حقیقت بپیونده؟ تو ذاتاً پرجرأت و باهوش هستی. فقط کافیه تو موقعیت‌های حساس یکم باحوصله‌تر بشی و اگه شک داشتی با یه آدم مورد اعتمادت حتما مشورت کنی. البته به علاوه این که مورد اعتمادت باشه، اینم خیلی مهمه که تو اون زمینه‌ای که داری ازش مشورت میخوای کاملا وارد باشه. برج خوشه، شهریور ماهیای عزیز. مارس که بشه زحل میگه هر معامله‌ای که تو ذهنته حتما یه بار دیگه چکش کن. آوریل هم بهتره خیلی ریسک نکنی و خرید خونه یا زمین رو بذاری کنار، چون ممکنه یکم به دردسر بیفتی. اما کم کم که سال پیش میره زهره و عطارد دست به دست هم میدن و فرصت‌های خیلی خوبی رو برای پول جمع کردن جلوت میذارن. با یه برنامه‌ریزی حسابی و دقیق پله پله اینجا جلو میری. وقتی ماه می برسه زهره میادش و وضعیت مالیت قوی‌تر میشه و همینطور مدیریت پولتو خیلی به شکل حرفه‌ای‌تری جلو میبره. موقع خوبیه که یه دارایی جدید بخری، مثلا زمین یا خونه، یا حتی یه مقداری سرمایه گذاری کنی. ژوئن هم فرصت‌ها زیاده ولی گره شمالی اینجا بهت میگه آرومتر. پس تو این ماه با احتیاط برو جلو. و وقتی ژوئیه بشه یه سری مسائل قدیمی ممکنه سر باز کنن، ولی عطارد میاد و با زرنگی همه چیز رو به راه میکنه. حتی اگه به مسائل سختی برخوردی نگران نباش. میرسیم به قسمت تابستون و پاییز 2025. آگوست که بیاد پول خوبی میاد تو حسابت، ولی مریخ هم میاد و اینجا میگه عجله نکن. ممکنه خرجای غافلگیر کننده ای هم داشته باشی که بیادشون. گره شمالی هم یکم دردسر درست میکنه، پس تو این ماه بهتره معامله جدیدی نبندی. اما وقتی سپتامبر بشه اوضاع مالیت محکمتر میشه. اکتبر هم که زهره و عطارد با هم همکاری میکنن و سرعت پیشرفتتو میبرن بالا. اینجا مدیریت منابعت عالی میشه و موقع خوبیه که یه دارایی جدید بخری. و برای آخر سال 2025 وقتی نوامبر برسه، با اینکه درآمدت خوبه یکم فشار و تأخیر ممکنه اذیتت کنه، پس صبور باش و عجله نکن. دسامبر هم که بیاد پول خوبی میاد تو حسابت، ولی اینجا ما مریخو داریم که میگه برای رشد سریع سعی کن معامله جدیدی رو نبندی. آخر سالم که بشه هم سود سرمایه گذاری‌های قدیمی تو میبینی، هم فرصت‌های تازه برای خرید زمین یا خونه داری. عطارد هم این پیامو داره که حالا وقت مذاکره و سرمایه گذاری هستش. شما خوشه‌های عزیز ذاتاً دقیق و باهوش هستین، فقط کافیه تو موقعیت‌های حساس کم بیشتر احتیاط کنین و با آدمای کاربلد مشورت کنین. سال 2025 براتون مثل یه دفتر حساب کتابه. یه جاهایی باید با دقت بنویسی، یه جاهایی رو خط بکشی، ولی آخرش با یه سود حسابی تمومش میکنی. اگه با صبر و مدیریت منابع بری جلو، آخر سالو با جیب پر و دل خوش به خودت میگی عالی شد، خوب تونستم مدیریتش کنم. حالا بگو ببینم آماده ای که این سالو به بهترین شکل بسازی؟ اگه سوالی داری یا میخوای چیزی رو برات بیشتر توضیح بدم حتما به هم بگو. برج لیبرا، مهرمایه‌های دوست داشتنی. با بهار و تابستون 2025 شروع میکنیم.
توی مارس و آوریل موقعیت عطارد باعث میشه که یکم مسائلی که داری به هم بپیچه و ممکنه معاملات گیر کنه، ولی نگران نباش، از ژوئیه به بعد اوضاع رو غلطک میفته. مشتری میاد و کارهای پیچیدت رو صاف میکنه تا سپتامبر وقتشه که رو زمین یا خونه سرمایه گذاری کنی. زهره هم که همیشه هواتو داره یه جوری کمکت میکنه که همه چیزو با آرامش و تعادل بتونی پیش ببری. برای پاییز 2025 سپتامبر که بشه، عطارد اینجا دوباره میگه که یکم آرومتر باش چون ممکنه یه چیزایی قاطی بشه. اینجا باید یه مقدار حواستو جمع کنیم، خرید و فروش رو یه ذره عقب بنداز چون ممکنه تأخیر بیفته. ولی اکتبر که برسه مریخ مارس میادش و بهت انرژی میده که موانع رو بشکنی و نقشه های عقب افتادت رو عملی کنی. یه معامله خوب تو راه هستش که میتونی باهاش بدرخشی. نوامبر هم مشتری باز میاد وسط و فرصت‌های سرمایه گذاری رو بزرگتر میکنه. اینجا فقط ساترن میگه که باید با برنامه بری جلو که ضرر نکنی. دیگه آخرای پاییز اوضاع یکم معمولی میشه، ولی هنوز شانس داری که یه قدم بزرگ برداری. واسه آخر سال 2025 دسامبر که بیادش انگار همه چیز رو روال میفته. معامله بهتر پیش میره و زهره میاد که آخر سال تو پر از آرامش رو پول کنه. موقع خوبی هستش که اگه بخوای بری دنبال وام واسه ماشین یا خونه، این موقع اقدام کنی. تمام تلاشتو بکن که از این انرژی یا نهایت استفاده رو ببری. شما لیبراهای عزیز ذاتاً با تعادل انصاف همه چیز رو جلو میبرین. فقط کافیه تو موقعیت‌های حساس یکم بیشتر دقت کنین و اگه شک داشتی موضوعات رو از یه دید دیگه بهش نگاه کنید و چند بار بررسیش کنید. بنابراین حواست باشه که سال 2025 براتون مثل یه ترازو طلاییه، یک کفش پر از فرصته و یک کف دیگرش پر از احتیاط. باید تعادل رو براشون رعایت کنی و اون چیزایی که به نفعت هست از تو این کفه ها برداری. اگه میخواید چیزی رو بیشتر توضیح بدم حتما برام کامنت بذارید. برج عقرب، آبان ماهی‌های جذاب. بهار 2025 که برای شما میادش باید دقت کنی که با احتیاط بری جلو و آماده باشی. اواسط مارس که بشه ساترن مثل یه ناظم سختگیر میاد وسط و میگه که یه نگاه به برنامه‌ریزی سرمایه‌گذاریت بنداز. یه جاهایی رو داری لنگ میزنی. اینجا باید یکم نقشه‌هاتو با دقت بیشتری نگاه بندازی و منظم‌ترشون کنی. عطارد هم ممکنه موقعیت‌های گنگی رو جلوت بذاره. تا آخر آوریل بهتره با آدمای غریبه معامله نکنی و چشماتو چارتو کنی و حواست کامل جمع باشه. زحل هم وسط سال داره این پیامو بهت میده که تو خرید ماشین یا خونه منظم باش و عجله نکن. ولی نترس چون ماه می که برسه مشتری دوباره میاد و اوضاع مالیت رو به راه میشه. با کمک خورشید یه انرژی فزاینده‌ای میگیری و تو معامله ها ماجراجو میشی. فقط اینجا مارس ممکنه یکم وسوسه‌ت کنه که تند بری و عجله‌ای تصمیم بگیری. مواظب باش که تو دردسر نیفتی. واسه تابستون 2025 توی ماه ژوئیه و اوت که بیادش مشتری برات حسابی سنگ تموم میذاره. اینجا کلی فرصت برای پول درآوردن داری. ممکنه که زمین قدیمی رو بفروشی و سود کلان کنی یا یه خونه جدید میخری. فقط دوباره اینجا مقداری حواست باشه چون ممکنه عجله کنی. بنابراین با نقشه حتما بری جلو چون که مریخ ممکنه بازم یه مقدار شیطنت کنه. 3 ماه آخر سال که بشه انگار همه چیز برات آماده هستش که با کمترین زحمت بیشترین سود رو ببری. اگه یه معامله خونه رو داری میبندی خیال تخت باشه که هم جوش میخوره هم جیبتو پر میکنه. ممکنه حتی خونه‌تو بازسازی کنی یا یه دعوای قدیمی و سر ارث و زمین رو حل کنی و یه خریدار خیلی خوبی پیدا کنی. توی اکتبر و نوامبر مشتری فرصت‌های سرمایه‌گذاری رو میاد و بزرگتر میکنه و دسامبر که بیاد همه چیز آروم و سودآور پیش میره. فکرشو بکن آخر سال با یه خونه شیک یا یه حساب پر به خودت میگی عقربم دیگه
کی به گرد پا میرسه. خب شما اقربا که ذاتاً تیز و زرنگ هستین، فقط کافیه تو موقعیت‌های حساس یکم بیشتر احتیاط کنین و با آدمای مطمئن کار کنین برای امسال. سال 2025 برای تو مثل شکار بزرگه. یه جاهایی باید آروم کمین کنی، یه جاهایی هم باید تند نیش بزنی. ولی آخرش رو با یه گنج حسابی تمومش میکنی. اگه سوالی داری برام کامنت کن. برج کماندار، آذرماهی‌های عزیز. سال 2025 که شروع شه، مشتری جوپیتر مثل یه راهنمای فوق‌العاده میاد و میگه که توی کماندار قراره تو کارهای پول و ملک حسابی بتره کنی. اما از طرف دیگه زحل مثل یه مربی سختگیر میاد و میگه با برنامه برو جلو که ضرر نکنی. وقتی که فوریه بیاد، عطارد و مشتری دست به دست هم میدن و یه موقعیت خیلی خوب برات درست میکنن. شاید یه تیکه زمین از خانواده بهت برسه یا یه ارث خوب نصیبت بشه. بهار 2025 باید یه مقداری احتیاط کنی. مارس که بشه، عطارد و گره شمالی یکم اوضاع برات نابسامان میکنن و کارهای مربوط به دارایی تو پیچیده میکنن. اگه قرار معامله‌ای ببندی، چشاتو 4 تا کن و به هر کسی اعتماد نکن. کاغذبازی‌ها رو حسابی چک کن که تو تله نیفتی. ماه می هم باید یه مقدار صبور باشی چون انرژی‌ها برخلافته. ولی ژوئن که برسه اوضاع بهتر میشه. مشتری و مریخ با هم یه تیم خفن میشن و معامله‌های پرمنفعتی رو جلوت میذارن. تو این زمان میتونی خونه بخری، ماشین بفروشی یا هر کار مالی که داری زمان مناسبی هستش. برای تابستون 2025 آگوست که بیاد، سرمایه‌گذاری‌های قدیمی شروع میکنن به پول آوردن و یه سود حسابی بهت میرسه. سپتامبر هم ونوس میاد و نقشه‌های عقب افتاده رو برای خرید زمین یا خونه رو به راه میکنه. اینجا وقتش هست که دنبال فرصت‌های تازه بری و دارایی‌تو بزرگترش کنی. تا دسامبر اوضاع برای سرمایه‌گذاری تو زمین و ملک خوب هستش. کارهای نصف کارت تموم میشه و معامله‌ها جوش میخوره. فقط اوایل دسامبر یکم چالش داری، ولی تو که کماندار هستی باید با دقت و چابکی ازش رد شی. و برای آخر سال 2025 دسامبر که بشه، انگار همه چیز رو خط موفقیت میفته. چالشات کمتر میشه و میتونی با خیال راحت دنبال سود بیشتری بری. مشتری فرصت‌های سرمایه‌گذاری رو برات بازتر میکنه و اینجا فقط زحل بهت میگه که باید با دقت بیشتری جلو بری. شما کماندارا ذاتاً باهوش و ماجراجو هستین، فقط کافیه تو موقعیت‌های حساس کم با حوصله‌تر باشین و با آدمای بهتری کار بکنین و ازشون مشورت بگیرین. رسیدیم به برج کپریکورن، دیمایی‌های عزیز. اواسط مارس احتمالاً پولت یه جهش حسابی میکنه و وقتشه که تو سهام یا دارایی‌های بلند مدت سرمایه گذاری کنی. آوریل هم مشتری با یه سری فرصت جدید میاد سراغت، ولی ماه می که بشه، گره شمالی یکم دردسر برات درست میکنه. پس تو این ماه دست نگهدار و دنبال سرمایه گذاری‌های بزرگ نرو اصلا. برای تابستون 2025 تو ماه ژوئن تا اواسط آگوست یه دوره خیلی خوبی هستش که میتونی با فکر تازه سرمایه گذاری کنی و پول خوبی به جیب بزنی. خرید خونه، زمین یا حتی بازسازی یه جای قدیمی حسابی برات سود میاره. فقط آگوست که بشه، گره شمالی دوباره میاد وسط و باید مراقب باشی که ریسکای خطرناک انجام ندی. سپتامبر که برسه، عطارد کمکت میکنه که تو مذاکره برای خرید زمین یا دارایی بدرخشی. و بعدش اواسط اکتبر به بعد یه دوره طلایی تر برات شروع میشه. برای آخر سال 2025 یعنی از نیمه دوم به بعد مشتری برات شانسای خوبی میاره. توی نوامبر معامله های خیلی خوبی جلوت ثبت میشن و میتونی حسابی سود کنی. ولی دسامبر که بیاد، اینجا عطارد بهت میگه که یکم باید آرومتر باشی و تصمیم های بزرگ نگیری و آرامش بیشتری داشته باشی.
بنابراین با اون پشتکار کپریکورنیت که داری همه موانع رو رد کن. تو ذاتاً منظم و سخت‌کوشی، فقط کافیه تو موقعیت‌های حساس یکم با آرامش بیشتری بری جلو. اگه شک داشتی همه چیزو دوباره از اول بررسی کنی. برج بعدی برج آکواریوس، بهمن ماهی‌های عزیز. ساترن مثل نگهبان سختگیر میاد وسط و تو 3 ماه اول سال یکم تو کارا ملکیت سنگ میندازه. اینجا باید با احتیاط بری جلو، تعادل رو نگه داری، چون گره شمالی هم از اون طرف وسوست میکنه که سریع حرکت کنی و تصمیمات بزرگ بگیری. بنابراین باید با احتیاط و یه نقشه درست از این پیچ و خما رد بشی. برای بهار و تابستون 2025 ماه می که بیاد اوضاع آرومتر میشه و یه ثباتی پیدا میکنی. کارهای ملکیت که عقب افتاده راه میفته و تا ژوئیه وقتشه که سرمایه گذاری بلند مدت کنی. زحل اینجا بهت میگه که به چیزی که واقعا لازم داری فکر کن و نرو دنبال خریدای ناگهانی و بزرگ. اگه با دقت بری جلو اینجا قراردادها برات حسابی جواب میده. آگوست که بشه یه سری مشکل قدیمی تو داراییات حل میشه و راهت باز میشه که پیشرفت کنی. برای پاییز 2025 آروم باش و ریسک نکن. اکتبر که برسه اوضاع یکم شلوغ پلوغ میشه. یه دوره پرنوسانه که بهتره نری دنبال خرید و فروش ملک یا تصمیمای بزرگ. یکم دست نگه دار که ضرر نکنی. ولی نگران نباش، چون دسامبر که بیاد همه موانع رو رد میکنی و سود خوبی بهت میرسه. و برای آخر سال 2025 یه دوره طلایی برای مذاکره و خرید خونه یا زمین شروع میشه. با یه برنامه‌ریزی دقیق هم جیبتو پر میکنی، هم یه پایه محکم برای آیندت میسازی. دسامبر که بشه انگار همه چیز برات رو خط موفقیت میفته. مشتری و بقیه سیارا دست به دست هم میدن که سالتو با یه حال خوب تموم کنی. میتونی بری دنبال یه سرمایه‌گذاری جدید یا یه دارایی خوب که همیشه دلت میخواست. بنابراین یادت باشه که تو ذاتاً خلاق و باهوشی. فقط کافیه تو موقعیت‌های حساس کم حوصله‌تو ببری بالاتر و با آدمای مطمئنی که دور و برت هستن بیشتر مشورت کنی. و در نهایت برج پایسیس، اسفند ماهی‌های عزیز. مارس که بیاد ونوس و مرکوری میان و فرصت‌های مالی خیلی خوبی رو برات میسازن. این موقع وقتشه که تو زمین یا خونه سرمایه گذاری کنی و یکم جیبتو پرتر کنی. ولی وقتی که آوریل بشه گره شمالی یکم برات مسئله درست میکنه و ممکنه بخوای بلند پروازی‌های بیجا کنی یا ریسکای اشتباهی رو انجام بدی. اینجا باید حواست باشه. مراقب باش که تو این قراردادایی که برات به وجود میاد غرق نشی. ماه می که برسه اوضاع بهتر میشه و میتونی دارایی بخری یا بفروشی. فقط ممکنه یه مقداری کانفلیکت و درگیری با خانوادت داشته باشی. اینجا باید یه جوری باهاشون حرف بزنی که همه حس کنن که توی قایق با تو هستن. تو تابستون 2025 آگوست که بشه بهتره از سرمایه گذاری های پر ریسک و چیزی که دنبال سود سریع باشی دست بکشی، چون ممکنه به دردسر بیفتی. اینجا ساترن بهت میگه که به رشد بلند مدت فکر کن، نه یه موج کوتاه که بیاد و بره. ولی از اواسط سپتامبر به بعد اون دریای آشفته آروم میشه و یه انرژی تازه میگیری. معامله‌های عقب افتادت راه میفته و پولت اینجا کم کم بیشتر میشه. حواست باشه که تو مذاکره ها تعادل رو نگه داری و اگه با خانوادت شریک هستی یا با خانوادت شریکی داری با هم یه راه حل خوب پیدا کنین. برای آخر سال 2025 هم تو دسامبر که بیادش انرژی سیارات حسابی هوا تو دارن. زحل میگه صبور باش و تند نرو دنبال رشد سریع و مشتری و بقیه سیاره ها هم برات یه عالمه شانس میارن. تلاشات برای جمع کردن ثروت جواب میده و میتونی با خیال راحت یه سرمایه گذاری بلند مدت انجام بدی. بنابراین
پایسیس عزیز، تو ذاتاً با حس و رویاهات پیش میری. حواست به این موضوع باشه و سعی کن تعادل بین اون حست و منطق تو ایجاد کنی. اگه میخوای روزای خوشیومن زودیاک چینی مربوط به ماه تو بدونی، رو ویدئویی که تو صفحه اومده بزن تا از دستش ندی.